داداش جان، صبحونه حاضره. زنده داشت کجا دارین میرین؟ کجا داری میری؟ میرم گیتی رو ببینم. گیتی از این خونه رفته. نمیدونم چرا اخلاق رفتار زنداداش عوض شده. خدا به خیر کنه. شما همتون میدونین که گیتی نقطه ضعفمه. وقتی اون اینجا نیست، پس من چرا مراعات کسی رو بکنم؟ تو هیچ جایی نمیری. دارم یه سری وسایل و صبحونه یه روز اول عروسیشو میبرم. آها، داره رسوم رو به جا میاره. وقتی عروسیش مطابق رسوم نشد، پس این تظاهر یعنی چی؟ اما عروسی کرده مگه نه؟